بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه گذشته دوستا در رابطه به مسائل جهان صحبت کردیم که خداوند متعال این جهان را با شگفتی هایش آفریده است و در هر خلقی از مخلوق خداوند اسرار، درسها و اندرسهای خیلی زیادی هست که همیشه خداوند متعال ما را متوجه می سازد تا در خلق خداوند باندیشیم و فکر بکنیم و از آنجا خالق این مخلوق را بشناسیم و به او ایمان بیاوریم و به طاعت و بندگی از او بپردازیم. این است هدف نهایی از مقاصد دین ما، از مقاصد کتاب بزرگ خداوندی. دوستان، امروز یک موضوع دیگر مهمی را خدمت شما عرض میکنیم که بسیار موضوع مهمی هست که تقریبا نتیجه درس های گذشته ما می شود و هدف اساسی قرآن کریم که کلام خداوند هست او را خداوند متعال برای ما بیان می کند. عنوان این موضوع است تنبیهات الهی. اگر در هر آیه قرآن کریم ما متوجه شویم و به واژه های قرآن کریم ما فکر بکنیم، خداوند متعال همیشه در همه قرآن کریم بنده هایش را متوجه می سازد تا غافلان از غفلتشان دور شوند، گمراهان راه گمراهی را ترک بگویند، کافران و منکرین از وجود خداوند به وجود خداوند متعال ایمان بیاورند. این هدف قرآن کریم دوستا. در قرآن کریم همیشه واژه های تنبیهی متعدد به الفاظ مختلف، شیوه های مختلف، در سوره های مختلف و در آیات مختلف ذکر شده است. مثلا دوستا، خداوند متعال میخواد که انسان را برای بیداری و نجاتش از غفلت گاه به بعضی تحولاتی که در جهان صورت میگیرد اونها را متوجه میسازد. مثلا تحولاتی که در جهان صورت میگیرد زمین لرزه هایی است که در یک ثانیه اندک پستی و بلندی آن را دیگرگون میسازد. شهرهای بزرگ را زیر آواره ها و خاک قرار میدهد. لذا خداوند متعال در قرآن کریم برای ما چی بیان نموده است که الم نجعل الارض مهادا. اگر ما به اون واقعیت کونی که در جهان رخ میدهد و به این حقیقت کونی و علمی که در رابطه به جهان هست فکر بکنیم، با هم متفاوت هست. یعنی بعضی اوقات در این جهان حوادث رخ میدهد که طبیعی نیست. مثلا زمین لرزه ها این طبیعی نیست، این گاه رخ میدهد. طوفان های خیلی شدید صورت میگیرد، این طبیعی نیست. سونامی های مختلف در جاهای مختلف در اوقات مختلف صورت میگیرد، این حالات طبیعی نیست. و هدف از این تحولات در جهان چیست؟ هدف از این تحولات در جهان تنبیهات الهی است. امروز وقتی که این حوادث در جهان رخ میدهد، کفار یا غیر مسلمانان اونها میگن که یک چیز حوادث طبیعی، اونها را به نام حوادث طبیعی یاد میکنن. وقتی که حوادث طبیعی شد، این را به طبیعت نسبت میدن. طبیعت مثل که اونهایی که منکرین از وجود خداوند هستند، اونها میگن که جهان را طبیعت آفریده است. طبیعت آفریده است. هر چیز به مسئله چی میگیرن؟ به مسئله طبیعت نسبت میدهن. در حالی که در جهان هر چیزی که رخ داده است و یا رخ میدهد، هر حرکت خرد و بزرگی که صورت میگیرد، همش به امر خداوند است. و یک چیز خیلی متوجه باشیم دوستا که جز ایمان ما هست و این هم ما باید به او خیلی فکر بکنیم.
ما در ارکان ایمان داریم که قدر خیره و شره من الله تعالی، هر خیر و شر خداوند متعال در این جهان نگاشته هست برای انسانها، بشر و مخلوقات. اگر خیر به انسان میرسد و یا خدا نخواسته شر میرسد، همش در کتاب نوشته شده است بر انسان ها. مثلا نوشته شده است که در فلانی روز یک انسان بیمار می شود، در فلانی روز می میرد. این کلش قدر هست. این چیزهایی که خداوند متعال را برای بنده هاش مقدر ساخته است. حتی از این تحولاتی که در جهان رخ میدهد، اگر خیر است یا شر است، خوب است یا بد است، صحت است یا بیماری هست، خداوند متعال در این تغییرات یا در این آزمون های خود حتی بنده های نیک خود را هم چی میکند؟ شامل میسازد. مثلا میبینید که ایوب علیه السلام یکی از پیامبران الهی بود، از پیامبران خداوند متعال بود. خداوند متعال ایوب علیه السلام چگونه می آزماید؟ آزمون هایی که در بدن از او یک بیماری های مختلفی را در بدنش ایجاد می کند. لذا ما در زبان عربی یک مثل داریم، میگوید که صبر ایوب، همانند صبر ایوب علیه السلام باید صبر بکنین. یعنی مثلا در داستان ایوب علیه السلام چی آمده است؟ آمده است که خداوند متعال برش فرزند داده بود، فرزندایش از او گرفت. فرزند نعمت است، این نعمت از او گرفت. بعد از او صحت نعمت هست، خداوند این نعمت از او گرفت، او را بیمار ساخت. ولی این مرد بزرگ ایوب علیه السلام پیامبر بود، از آزمون الهی پیروزمندانه بیرون آمد. هدف ما ایست دوستا که هر چیزی که در جهان رخ میدهد به امر خداوند است. هیچ چیز بدون امر خداوند صورت نمیگیرد. ایده خدمت شما عرض کردیم اگر خیر است یا شر است. مثلا ببینن حالت طبیعی که ما زندگی میکنیم در روی زمین، همه انسان ها زندگی آرام دارن، ولی وقتی که زلزله های صورت میگیرد، زمین لرزه های، این حالت غیر طبیعی است. به این معنی است که انسان ها در یک نوع وهم یا مثلا خوف و ترس قرار میگیرن. زمین لرزه شد، چقدر مردم میترسن. خرد است، بزرگ است، زن است، مرد است، مسلمان است، کافر است، به هیچ دین تعلق نمیگیرد. یک حالت است که به عموم انسان ها تعلق میگیرد. مثلا در یک جای در یک اتاق است، در اونجا یک مسلمان هم است، کافر هم است، زن هم است، مرد هم است، خرد هم است، بزرگ هم هست. وقتی که زمین لرزه شد، به این معنی نیست که این تنها برای کافر شده است، برای مسلمانش. این زمین لرزه در اینجا شد، شاید همین اتاق سقوط بکنه، در همین اتاق همه کسایی که بودن هم بمیرن. پس این چیز یعنی این همو تنبیهات الهی است که بنده های خود را چی میکند؟ به اون متوجه میسازد که ای بنده هایم شما باید به این چیزها متوجه باشین، باید بدانین که خالق جهان خداوند است. در پهلوی ازی که خداوند متعال مثلا بنده هایش را می آزماید و این تنبیهات به اونها یعنی مفرستد که ای بنده هایم باید شما چی کنین؟ آماده باشین، هوشیار باشین، متوجه باشین، از غفلتتان بیرون آیین، از خوابتان بیدار شوین، کفر را ترک بگوین، به ایمان رو آورین. این چیز یعنی تنبیهات خداوندی هست. لذا وقتی که ما در آغاز صحبتام گفتیم که واژه های تنبیهی قرآن کریم متعدد است، مختلف است. مثلا ببینید در همین آیه متبرکه که خداوند متعال می فرماید که الم نجعل الارض مهدا، و یا مثلا در سوره نبأ می فرماید که الم نجعل الارض مهادا. مهدا و مهادا، این چیز یعنی در زبان عربی الم نجعل، آیا ما قرار ندادیم، آیا ما نگشتاندیم چی را؟ زمین را برای شما گهواره و آرامگاه. گهواره و چیز؟ و آرامگاه است. به این معنی است که شما خیلی آرام در روی زمین زندگی میکنید، بدون ترس و لرز. زندگیتان آرام هست، حرکتتان در زمین آرام هست،
نشستنتان آرام هست، خواب نمودنتان آرام هست، هیچ نوع احساس استرس و یا خوف و ترس نداره، خیلی آرام زندگی میکنه. یک شخصی که مثلا در روز کار میکند و شب به خانه خود میآید و در اتاق خود داخل میشود، خیلی مانده هست، خسته هست، ذله هست، وقتی که به خواب میرود خیلی آرام خواب میکند. اما اگر یک ثانیه هم یک زمین لرزه صورت گرفت، همین اتاق در حرکت آمد، لرزید، ببینین همین شخص به چه سرعت از جایش بلند می شود و به خوف و ترس دامنگیر از او می شود و از اتاق بیرون می شود که مبادا این اتاق بالایش سقوط نکند و در نتیجه سقوط از بین نرود. ببینین این حالت طبیعی شد و حالت غیر طبیعی شد. پس خواب ما آرام هست، نشستن ما آرام هست، حرکت ما در روی زمین آرام هست. و این را خداوند متعال چرا میفرماید؟ به این خاطر میفرماید که ما در درس های گذشته و در آیات متعدد در رابطه به حرکت جهان یا حرکت همین اجرام سماوی که در فضا خداوند او را آفریده است، همه در حال حرکت است. ستاره ها در حال حرکت است، سیاره ها در حال حرکت است، کهکشان ها در حال حرکت هست. این حرکت سبب یعنی اندکترین خوف و ترس یا تغییر و تبدیل در زندگی ما انسان ها ایجاد نمی کند. ولو که ببینید دوستان، در اینجا خیلی یک موضوع مهمی هست. اگر یک کسی مثلا یک گیلاس آب یا یک لیوان آب را بالای یک میز بگذارد و او میز شور بخورد، حرکت بکند، این آب از این گیلاس یا از این لیوان چی میکند؟ یعنی میریزد. این آب میریزد از همین گیلاس و لیوان. چرا؟ در نتیجه همین حرکت. اما اگر حرکت نباشد، این آب را بگذارید، ولو که یک روز، ولو که یک ماه، ولو که یک سال بالاش بگذارید، همون آب است. این چیز یعنی این همون حالات است که در جهان رخ میدهد. اما زمین با او سرعتی که خدمت شما عرض کردیم که در یک ثانیه چند کیلومتر سرعت دارد، زمین در مدار خود میچرخد و بعد از او در مدار آفتاب میچرخد. با وصف این حرکت سریع ما انسان ها زندگی ما آرام هست. چرا؟ به خاطر از اینکه خداوند متعال فرمود که الم نجعل الارض مهدا، الم نجعل الارض مهادا. این زمین با وصف از اینکه در حال حرکت است برای شما آرامگاه است. با وصف حرکت زمین که زمین متحرک هست ولی آرامگاه هست. شما را پرت نمی کند از چی؟ از سطح خود. مثلا ما در سطح زمین زندگی میکنیم. اگر این را آدم کمی مقایسه بکند، زمین با این سرعتش باید تمام اجسامی که در روی زمین هست باید همش فرار میکردن، یعنی پرت میشدن، یک طرف و دیگه طرف میرفتن از شدت سرعت زمین. ولی خداوند متعال با وصف حرکت زمین و سرعت این حرکت در زمین یک چیزی دیگر را آفریده است که او را ما نیروی جاذبه میگوییم. زمین میچرخد ولی خداوند متعال در روی زمین نیروی را آفریده است که او را نیروی جاذبه میگویند و این نیروی جاذبه نمیگذارد ما را که از سطح زمین دور شویم یا فرار بکنیم. اگر شما یک کره درست بکنین، یک چیز گرده مدوری را و بالایش اجسامی را بگذارین و این مثلا کره را چی بکنین؟ شما حرکت بتین، همون اجسامی که بالای این کره گرد هست او چی میشود؟ همش پرتاب میشود یک طرف و دیگه طرف، از اون میریزد در نتیجه حرکتش. اما اگر او چی باشد مثلا و حرکت نکنه، در اونجا باقی میماند. زمین بالعکس است. با وصف حرکت اجسامی که در روی زمین هست که ما یک جزء اون اجسام هستیم، چی است؟ ما به شکل آرام در روی زمین ما
زندگی میکنیم. پس خداوند متعال ما را متوجه میسازد به همین تنبیهاتش و میگوید که چه کسی زمین را در مسیر خود نگه داشته است، چه کسی سرعت آن را در قطر کوچک بیشتر و در قطر بزرگ کمتر می کند. چه کسی این تغییرات سرعت را به آرامی و آهستگی ایجاد می کند و کیست که تو را از سقوط و نابودی نجات بدهد؟ آیا غیر از خدا هست و آیا دست به غیر از دست او در کار است؟ نه خیر، ابدا. خداوند است که ما را حفظ می کند. خداوند است که در هر حالت بنده هایش را می بیند، صداهایشان را می شنود و حاجتایشان را برآورده می سازد و خداوند متعال نمی گذارد که اندکترین ضرری در زندگی انسان ها صورت بگیرد. اما در پهلوی ازی خداوند متعال همیشه چی می کند؟ بنده هایش را متوجه می سازد، برای اونها تنبیهات را می دهد که انسان ها از خواب غفلتشان بیدار شوند و به خداوند متعال رجوع بکنند و این رجوعشان سبب چی شود؟ سبب نجاتشان شود در دنیا و در آخرت. پس دوستان عزیز، هدف ما است که در قرآن کریم تنبیهات الهی متعدد در تمام آیات و سوره های قرآن کریم ذکر شده است، به شیوه های مختلف، به الفاظ مختلف و مقاصد همش همی است که خداوند متعال ما را متوجه می سازد. بعضی مردم فکر میکنن که اونهایی که تنها به تلاوت قرآن مثلا ترکیز دارن، قرآن تلاوت میکنن ولی معنایش نمیفهمن. درست است، تلاوت ثواب دارد، اما هدف نزول قرآن کریم تنها تلاوت نیست. قرآن تلاوت کنید بگذارن، نه خیر. این همون گنج بزرگ الهی است که خداوند متعال او را برای ما داده است تا از این گنج الهی استفاده بکنیم، معانی قرآن را بدانیم، ترجمه قرآن را بدانیم، هدف قرآن را بدانیم، مقاصد قرآن را بدانیم. وقتی که او را ما دانستیم، بعد از میتونیم که زندگی خیش را در پرتو قرآن آراسته بسازیم. این دوستان عزیز هدف از موضوعات که در قرآن کریم ذکر شده است و یکی از این موضوعات تنبیهات الهی است که ما را خداوند متعال متوجه می سازد تا به او برگردیم و از خواب غفلت بیدار شویم و گناه ها را ترک بگوییم و به خداوند متعال ایمان جازم و عقیده راسخه پیدا بکنیم. این بود دوستان عزیز مختصرا در رابطه با مسئله تنبیهات الهی و این موضوعات ان شاء الله در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.